درود به شما زبان آموزان گرامی. امین بنی جمالی هستم و میخوام دومین دوره از کلاس‌های آنلاین آموزش زبان انگلیسیمون رو بهتون معرفی بکنم. اسم این دوره مثل دوره قبلی هست زبان انگلیسی کاربردی که قراره یک کلاس کامل آنلاین باشه و به صورت رایگان در اختیارتون قرار بگیره. اما فرق این دوره با دوره قبلی که به همین اسم بود اینه که اینجا ساختار درس‌ها کمی فرق کردن، سطح درس‌ها متفاوت شده و اینجا موضوعات مدرن‌تری براتون انتخاب کردیم. این دوره‌ای که دارید می‌بینید دوره 2 ستاره ما هست، یعنی سطح تقریبیش B1 و B2 هست. اینجا اصطلاحات، لغات و حتی گرامری که یاد میگیرید پایه‌ای‌تر هستن. در واقع میشه گفت این دوره مثل پلی میمونه برای رسیدن به دوره 3 ستاره اول ما. اما چون هر دوتا دوره رو ما به صورت همزمان پیش میبریم و آپلود میکنیم، پیشنهاد میکنم شما هم خودتون رو محدود به تعداد این ستاره ها نکنید. یعنی فکر نکنید چون اون دوره رو شروع کردید نیاز به این ندارید، یا اینکه اول باید این رو ببینید تا برای اون دوره آماده بشید. چون توی هر دوتاش توی درساش پر از نکاتی هست که میتونه برای هر 4 مهارت زبان انگلیسیتون مناسب باشه. احتمالاً تا الان 2 مدل آموزش آنلاین زیاد دیده باشید. یکیشون کلیپ‌های خیلی کوتاهه که توش 1 یا 2 تا نکته بهتون یاد میدن. شما اونو میبینید و خیلی سریعا فراموشش میکنید چون تو همه موقعیت‌ها نمیتونید ازش استفاده کنید. برای همین نباید براش وقت و انرژی بذارید. معمولاً هم به یه پکیج طلایی ختم میشه که میگن شما برای دیدن آموزش‌های کامل باید اونو خریداری بکنید. دومین مدل آموزش آنلاینی که حس میکنم زیاد دیده باشید فیلم‌های نسبتاً طولانی هست که مثل معلمی میمونه که فقط میخواد حد اکثر سرفصل‌های ممکن رو توی آموزشش بگنجونه. برای همین پشت سر هم مطالب رو با مثال‌های خیلی ساده براتون توضیح میده. این آموزش‌ها اگر دقت کرده باشید تأکیدشون بیشتر بر حفظ کردن ساختار گرامر و اسم فارسی اون گرامر هست تا کاربردش توی موقعیت‌های واقعی. شما هم اون رو حفظ میکنید بدون اینکه تو موقعیت‌های کاربردی ازش استفاده کنید. بعدن که میخواید اون رو دوباره بگید و ازش استفاده کنید، ذهنتون اونقدر درگیر این میشه که چی به اضافه چی بود و کدوم کلمه رو باید کجا قرار بدم که دیگه نمیتونید به فلوئنسی یا همون روون صحبت کردن فکر کنید. گفتم ساختار درس‌ها اینجا کمی فرق کرده. این دوره اینطوریه که من چند تا موضوع کلی براتون انتخاب کردم و برای هر کدومشون 3 تا متن مرتبط با همون موضوع در نظر گرفتم و توی هر کدوم از درس‌ها ما یکی از این متن‌ها رو با هم دیگه تمرین می‌کنیم و داخل این متن‌ها پر از اصطلاحات، لغات و ترکیب‌های قشنگ و کاربردی و همینطور گرامرهای مهم و به درد بخوره که میتونه برای هر 4 مهارت زبان انگلیسیتون یعنی speaking، listening، writing و reading مناسب باشه. من هر کدوم از متن‌ها رو براتون 2 بار به صورت کامل میخونم، یه بار اول درس و یه بار هم آخر درس، و در حین درس دادن دوباره هر کدوم از پاراگراف‌ها رو از اول براتون جداگونه میخونم و این بار در حین خوندن اگر نکته‌ای داشت یا اگر گرامری بود که نیاز به توضیح دادن داشت براتون توضیح میدم. اگر داخل متن‌ها رو دقت بکنید اصطلاحات و لغاتی که کاربردی هستن و میتونید توی صحبتاتون ازشون استفاده بکنید رو با هایلایت زرد مشخص کردم. بعضیاشون هم زیرشون رو خط کشیدم چون باید با همدیگه یاد بگیرید. حالا متن رو ببینید متوجه میشید. حروف اضافه که باید حفظ بکنید رو با هایلایت سبز مشخص کردم و نکات گرامری رو با هایلایت قرمز. پیشنهاد میکنم کلاس های ما رو از کانال یوتیوب ما دنبال بکنید چون اونجا دوره ها براتون در دسترس تر هستن و فیلم کلاس ها با نظم بهتری کنار هم قرار گرفتن. علاوه بر اون از روی رنگ ثامنیل هر کدوم از فیلم ها، همون کاوری که اول فیلم هست و روش کلیک میکنید، میتونید تشخیص بدید که این فیلم مربوط به کدوم دوره هست و توی کدوم پلیلیست باید دنبالش بگردید. مثلا اگه توی یکی از فیلم ها فقط دارم در مورد دوره توضیح میدم، مثل همین فیلم، رنگ کاورش رو سرمه‌ای میذارم و بقیه فیلم های مربوط به اون دوره یه رنگ ثابتی رو براشون در نظر میگیرم. یه نکته خیلی مهم که من سعی میکنم توی همه دوره ها بهش اشاره بکنم اینه که یاد گرفتن هر مهارتی از جمله زبان انگلیسی با توجه به توان یادگیری شما و سرعت یادگیریتون توی یه نقطه سخت میشه و تنها چیزی که به شما کمک میکنه از اون نقطه دشوار رد بشید پیوسته تمرین کردن اون مهارت درست توی همون نقطه‌ای هست که شما گیر کردید.
و چیزی که خیلی میتونه به این استمرار کمک بکنه داشتن یه دلیل قویه. یعنی شما باید بدونید برای چی دارید زبان انگلیسی یاد میگیرید. توی فیلم اینتروداکشن دوره قبلی مفصل درباره این موضوع صحبت کردم. پس اگر این پروسه یادگیری براتون دشوار شد، یادتون باشه پیوسته تمرین کردن رو باید ادامه بدید و تسلیم نشید. و یه نکته مهم دیگه اینه که اگر آموزشی رو شروع کردید و به اون نقطه سخت رسیدید، به هیچ وجه آموزش و یا کتابتون رو تغییر ندید، چون هر آموزشی با هر سطحی که باشه بالاخره به اون نقطه دشوار میرسه و خیلی بهتره که شما یک آموزش رو تا انتها دیده باشید و کامل تمومش کرده باشید تا اینکه چند تا آموزش و یا کتاب رو شروع کرده باشید و هر کدومش رو فقط 20 صفحه یا 3-4 تا درسش رو خونده باشید. پیشنهاد من به شما برای گذروندن دوره‌های ما مثل دوره قبلی اینه که هر کدوم از درس‌ها رو شما باید چندین بار گوش بدید. شاید نیاز باشه یه درس رو 10 بار گوش کنید. فکر نکنید 1 یا 2 بار که اون رو تمرین کردید باید همه رو عالی متوجه بشید. هرچی بیشتر اونا رو گوش کنید، گوشتون به این متن‌ها بیشتر عادت میکنه و باعث میشه که مهارت لیسنینگتون تقویت بشه. بعد از این مرحله اعتماد به نفس این رو پیدا میکنید که خودتون با صدای بلند چندین بار از روی متن‌ها بخونید. این باعث میشه که مهارت ریدینگتون تقویت پیدا کنه. بعد از اینا میرسیم به مرحله کنفرانس دادن. یعنی شما باید به صورت مدرسه‌ای و کلمه به کلمه اول پاراگراف ها رو که راحت تر هستند و بعد کل متن رو حفظ بکنید. بعد که روش تسلط کامل پیدا کردید، جلوی آینه وای میسید و بدون نگاه کردن به متن‌ها اون رو برای خودتون پرزنت میکنید، ارائه میدید. این باعث میشه که مهارت اسپیکینگ شما تقویت پیدا بکنه. و مرحله بعدی، چون این اصطلاحات رو شما توی متن‌های کاربردی دیدید، از تمامشون میتونید توی رایتینگتون هم استفاده کنید و اینجوری رایتینگ خودتون رو تقویت کنید. یکی از بهترین ویژگی‌های دوره‌های ما که خیلی میتونه بهتون کمک بکنه، فایل PDF هست که به صورت جداگانه با هر درسی در اختیار شما قرار میگیره و میتونه به صورت چشمگیری توی وقت و انرژی شما صرفه‌جویی بکنه. ببینید شما هر وقت متنی رو میخونید باید برید لغات و اصطلاحات جدیدش رو برای خودتون سرچ بکنید. از منابع معتبر، ترجیحاً هم انگلیسی به انگلیسی، چون این باعث میشه که باز با لغات بیشتری آشنا بشید. حالا ما با این فایل PDF براتون چه کار کردیم؟ ما پروسه مواجه شدن شما با لغات و اصطلاحات جدید و رفتن سرچ کردنش توی منابع معتبر رو کوتاه کردیم. این میتونه به شدت توی وقت و انرژی شما صرفه‌جویی کنه، چون این پروسه زمانبر و خسته کننده‌ایه و میتونه یادگیری شما رو کند بکنه. برای همین بهتون پیشنهاد میکنم از این جزوه PDF حتما استفاده بکنید. کلمات و اصطلاحاتی که ما فکر کردیم ممکنه براتون جدید باشن رو با معنیاشون از منابع قابل اعتماد داخل این فایل PDF قرار دادیم. علاوه بر اونا خیلی از کلمات مشابه و مترادف دیگه هم شما میتونید داخلش پیدا بکنید. ولی خب ممکنه بعضی از کلمات هم داخلش نباشن، چون اولا ما فکر نمی کردیم اون کلمه برای لول شما جدید باشه. دوما شما خودتون میتونید برید سرچ کردن رو تمرین بکنید. بازم بهتون بگم اگر شما خودتون معنی کلمه و اصطلاحات رو برید پیدا بکنید باعث میشه که بهتر توی ذهنتون بمونن. اما این پروسه یک پروسه وقتگیر و خسته کننده ایه و میتونه یادگیری شما رو کند بکنه. ولی فرض کنیم شما تصمیم گرفتید خودتون میخواید این کار رو بکنید. از کدوم منابع باید استفاده بکنید؟ یک سری دیکشنری های آنلاین انگلیسی به انگلیسی معتبر هستن که من خودم ازشون استفاده میکنم. در حین درس دادن توی دوره ها اونا رو کم کم بهتون معرفی میکنم. نکات گرامری مهم و اصطلاحات پرکاربرد رو من در حین درس دادن براتون توضیح میدم، ولی طبیعیه که معنی فارسی همه لغات و اصطلاحات رو بهتون نمیگم، چون اولا شما خودتون میتونید برید سرچ کنید، دوما اون فایل PDF رو دارید، سوما خیلی هاشون رو که توی متن ببینید مفهومش رو متوجه میشید و دیگه نیاز نیست اونا رو سرچ بکنید. ولی بعضی از اصطلاحات هستن که شما حتی اگه اونا رو سرچ بکنید هم شاید به مفهوم دقیقشون نرسید. برای اونها من یک معادل فارسی تقریبی بهتون میگم و خیلی هاشون هم از خودتون کمک میگیرم که به نظر شما معادل فارسی تقریبی برای این اصطلاح بهتره چی استفاده بکنیم. یکی دیگه از ویژگی‌های مهم این دوره‌ها که بازم خیلی میتونه کمکتون بکنه اینه که بعد از هر کدوم از درس‌ها من لیست کامل لغات و اصطلاحاتی که توی همون درس با هم دیگه یاد گرفتیم رو توی صفحه اینستاگراممون استوری میکنم و حتی اونا رو توی هایلایت ها سیو میکنم که برای شما همیشه در دسترس باشن. شما میتونید حتی از اونا برید اسکرین شات بگیرید که همیشه توی گالری گوشیتون همراهتون باشن و بتونید اونا رو مرور بکنید.
همونطور که بهتون گفتم فیلم کامل کلاس ها رو میتونید داخل کانال یوتیوب ما ببینید. اما بعضی از نکات مثل همین لیست لغات و اصطلاحات یا متریال های آموزشی بیشتر و یا حتی قسمتی از کلاس ها رو داخل صفحه اینستاگراممون هم میذارم. به طور کلی بهتون پیشنهاد میکنم از هر دو کانال، یعنی کانال یوتیوب و صفحه اینستاگرام، با ما در ارتباط باشید. به زودی درس اول این دوره رو با هم دیگه شروع میکنیم. امین بنی جمالی هستم، مراقب خودتون باشید.